درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 22مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان. این قسمت به طور مشخص اسمش است آغاز حاکمیت مولایان بر جامعه ایرانی، تاریخ آذربایجان 22. میریم پیش شهرام سنجابی گرامی تا داستان از زبان ایشون بشنویم. شهرام جان، درود بر شما. درود بر شما افشین جان و درود به بینندگان گرانمایه کانال شما در یوتیوب و اینستاگرام و درود به تمام مبارزان و میهن پرستان در ایرانی در سراسر جهان. سپاسگزارم ازت و از طرف همه بینندگان، چون خیلی طرفداران زیادی پیدا کردیم برام. سپاسگزارم ازت بابت اینکه وقت میذاری و اینقدر زیبا این تاریخ رو برام بیان میکنی. ما رسیدیم به عهدنامه گلستان رو تو برنامه پیش گفتی و جنگ دوم مثل که هنوز شروع نشده بود که منجر میشه به عهدنامه ترکمنچای و الان ادامه داستان از زبان شما میشنویم. خواهش میکنم. پیش از در واقع که بحث رو شروع کنم، من صحبت از بینندگان شما شد. من اتفاقا وقتی که داشتم بکنم دیروز یا پیروز برنامه پدر هومر نازنین رو نگاه میکردم، همشاه سپندان 4 رو نگاه میکردم، پیش خودم فکر میکردم که بیشتر دوستان هم میهنانی که برنامه های شما رو دنبال میکنن، به خصوص برنامه که مربوط به فرهنگ و تاریخ ایران هستن، بیشترشون کسانی هستن که در واقع عاشق ایرانن، عاشق فرهنگ تاریخ ایران هستن و به وقت میذارن، در واقع انرژی میذارن این برنامه تعقیب میکنن. برای من بسیار لذت بخشه که برای برادران و خواهران معنوی خودم در هر جای ایران جهان که هستن برای اونها صحبت میکنم. من افتخار بزرگی هستش. در مورد بحث جنگ های ایران و روس، خب بحث جنگ اول که جنگ طولانی بود، جنگ بسیار خانمانسوزی هم بود و عواقبش صحبت کردیم. در مورد ریشه های شکلگیری جنگ دوم هم ما صحبتایی کردیم، ولی در واقع پیش از اینکه وارد خود مبحث جنگ بشیم، بد نیست وارد فضای فکری و روحی جامعه ایران در اون زمان در واقع بررسی داشته باشیم. ببینید، من در برنامه قبل اشاره کردم قاجارها، یعنی از زمان خود آقا محمد خان، چون اینها پایه های محکمی در جامعه ایرانی نداشتن، مشروعیتی نداشتن، تلاش کردن در واقع برای اینکه برای خودشون یک مشروعیتی تعریف کنن، متوسل بشن به روحانیون و ملایان شیعی. خود آقا محمد خان که از خودش یک فقیه بود، حافظ قرآن بود، در واقع کربلا، نجف در واقع اومد اونجا رو بازسازی کرد. فتحعلی شاه این مسئله خیلی بهش دامن زد. در واقع فرق صفویون، باز میخوام یادآوری کنم، فرق صفویون با قاجار دقیقا در همین جاست که صفویون تلاش کردن تا سوار بر روحانیت و موج شیعه‌گری بشن و اون رو به کنترل و خدمت خودشون در بیارن. مثلا اگر شاه اسماعیل محقق کرکی رو می آورد یا شاه عباس شیخ بهایی رو می آورد یا شاه سلطان حسین صفوی از علامه مجلس در کنار خوش استفاده می کرد، اینها در بهترین حالت یک مشاور بودند و جسارت و جرأت اون هم نداشتند که بیان به پادشاه امر و نهی کنند. حتی اینها میدیدن شاه صفوی چجور هستن، مشروب میخورن، خیلی کارهای دیگه هم انجام میدن، ولی خب میگفتن خب خدا رو شکر باز یک حافظ تشیع هست، به قول معروف ما رو حالا محافظت میکنه، ما هم حقوقمون رو میگیریم، اینجوری اونجوری. ولی ما در دوره قاجار میبینیم که نه، اصلا فتحعلی شاه به این ملایان یک اختیارات عجیب غریب میده، قضا رو به اصطلاح دادگستری رو کاملا به اینا میسپاره، آموزش رو هم همینطور، یعنی به اوقاف کاملا در دست اینها میره و اینها جسارت اینو پیدا میکنن که در همین موضوع جنگ دوم به صورت مستقیم ورود کنن، مثلا شاه رو در عمل انجام شده بذارن. خب ببینیم این آقا فتحعلی شاه چه کارهایی انجام میده در همین امور مذهبی.
تا ببینیم عمق فاجعه تا کجاست و ریشه های بدبختی خودمون ببینیم به کجا میرسه. این آقا تعداد زیادی این مسجد رو درست میکنه و تعداد از آرامگاه های مقدس شیعه رو بازسازی میکنه، از جمله حرم حضرت معصومه در قم. تو سال دوم حکومتش 100,000 تومان به پول اون زمان 100,000 تومان در واقع هزینه میکنه فقط برای حرم‌های نجف، کربلا، قم و شاهچراغ در شیراز. از روحانیون در نجف و کربلا درخواست میکنه که بیاین در شهرهای ایران، ولایات مختلف ایران مستقر بشید، لطف کنید، بزرگواری کنید، در خاک ما رو متبرک کنید به قدوم خودتون و به ویژه در تهران باشید که من بتونم از فیض زیارت شما بهره مند بشم. خب بعد هر سال 100,000 تومان بین سیدها و ملاهای شیعه تقسیم میکنه. الان هم میبینیم دیگه ما یه ملا کراسی و سید کراسی داریم دیگه، در کشور رو گرفتن در دست خودشون. خب حالا در یه نقبی میزنم برمیگردم به اون جنگ اول، چون بحث برنامه قبلی که طولانی شد گذاشتم این برنامه رو بگم. در مورد یک ملایی است به اسم میرزا محمد اخباری. میرزا محمد در واقع یک آخوندی بود. خب میدونید که این آخونداشیه دو دسته تقسیم میشن، اصولیون و اخباری ها، که این اصولیون دیگه از زمان فتح شاه به بعد تا الان دیگه کار اینا تو دستشون گرفتن. این آقا تو اکبرآباد هند به دنیا میاد، به علوم جفر و علوم غریبه و اعداد و طلسم مسلط میشه. در زمان جنگ های ایران و روس میاد به تهران. فتح علی شاه خیلی تحویلش میگیره، احترام میذاره بهش در جنگ اول. اون زمان خب سیسیانوف با اون وحشیگری هایی که میگن، جنایاتی که میکرد، به هر شهر میرسید قتل عام میکرد، شهرها رو ویران میکرد، به یک معضل بزرگ تبدیل شده بود. میرزا محمد اخباری برمیگرده میگه من میتونم با همین قدرت ماورایی که دارم سر بریده اینو واسه شما بیارم. اینم میگه مثلا من فلان قد مثلا سکه طلا انعام میدم اگه این کارو انجام بدی. این آقا میره توی شاهچراغ در واقع به اصطلاح یه چله میشینه، کار عجیب غریبی میکنه، یه چیزایی با شکل با موم درست میکنه، سرشو میزنه، دعا میخونه و 40 روز رو چله نشینی میکنه. بعد تا این همون سر سیسیانوف توسط حسین قلی خان در واقع بریده میشه و میارن به سرعت به تهران که اصلا همه جشن میگیرن تو تهران. و این میرزا محمد اخباری یه جای خیلی بالای پیدا میکنه به فتح علی شاه، که البته گفته میشه این اخباریون در واقع یک پولی رو داده بودن به همون حاکم باکو که شما همچین نقش پلانی بریزید که این سر سیسیانوف رو ببرید. در واقع کل مسئله پلان بود. آخوندهای اصولی خیلی میبینن اوضاع خرابه، میان پیش فتح علی شاه میگن که آقا از زمان ائمه اطهار تا الان فقه ائمه همه بر اساس همین اصولیون بوده. این اخباری از زمان نادرشاه قدرت پیدا کردن، شما دنبال اینا نیفتید. الان هم شما این از حمایت کنید، باز بین مردم تفرقه اینا میفته. منتها ردش کنید، با احترام ردش کنید تا مبادا به خود شما آسیب بزنه. فتح علی شاه هم همین کارو میکنه، در واقع کلی بهش در واقع پول میده، یا متشکرم محبت کنین تشریف ببرید به قطبات، که در اونجا هم گویا همین آخوندهای اونور در واقع این آدم رو در واقع به قتل میرسونن. جالبه که حکام عثمانی اون منطقه از این آدم وحشت میکردن، یعنی به سر زبون افتاده بود که این با جادو سر سیسیانوف رو در واقع بریده. خود اونا هم میترسیدن که مبادا این به اونها ضربه و صدمه بزنه. خب این وضعیت مملکت رو میتونید ببینید دیگه، یعنی کل دوران قاجار این قضیه که باب میشه، جادوگری و بحث علم جفر و این داستانا، که متاسفانه با بازگشت ملایان به قدرت از سال 57 الان متاسفانه به صورت یک اپیدمی شده در جامعه ایرانی. هر کسی یک مشکلی پیدا میکنه
فرداش بلند میشن، به خصوص خانمای خانواده میرن یکی رو پیدا میکنن، آقا دعانویس و غیر و ذالک. به شدت بین مردم این عمل اهریمنی رواج پیدا کرد. به هر روی برگردیم به ماجرای در واقع جنگ دوم ترکمنچای. خب جنگ اول ایران که شکست میخوره، بالا در واقع سبب ها و علت ها بود. یکیش بی‌نظمی در سپاه. متاسفانه علیرغم تلاش هایی که شد که در واقع ارتش منظم ساخته بشه، به دلیل اینکه ساختار ارتش ایران ایلاتی بود، این بی‌نظمی همیشه وجود داشت. از اون طرف چون فتحعلی شاه نشسته بود در تهران و همه چیز داده بود دست عباس میرزا، تشدد و اختلاف بین شاهزاده‌های قاجار که می‌بینیم حالا تو جنگ دوم به شدت کار دست ایران میده و یکی از عوامل شکست میشه. این در واقع این تشدد و اختلاف همیشه شکل میگرفت. اکثرا سران سپاه یا سران ایلات بودن یا شاهزاده قاجار بودن، هر کدومشون حرف خودشونو میزدن و این باعث خیلی از مشکلات و گرفتاری‌ها میشد. بعد یه علت دیگه وابستگی‌های ایلی و قومی و طایفه‌ای بود. مثلا میدیدی یک هنگ سوار مال فلان قومه، مال فلان طایفه است، یه هنگ سوار. اینا جالبه، همدیگر رو حمایت نمی‌کردن، هر کدوم راه خودش رو میرفت. دقیقاً چیزی که امروز قومگرایان دارن تو ایران دنبال میکنن، یعنی هنوز دقیقاً میخوان در ایران ببرن به اون وضع، شقه کنن. بعد علت دیگه عدم شایستگی در واقع فرماندهان نظامی و انتصاب اینها به خاطر در واقع وابستگی‌های ایلی به قاجار یا وابستگی به فتحعلی شاه داشتن که اصلا خیلی هاشون مثلا نمیدونستن واقعا باید یک لشکر رو چجوری باید هدایت کنن. و از همه بدتر عدم آشنایی کامل قاجارها با دیپلماسی جدید جهانی بود و همچنین خب خیانت نزدیکان شاه. خب در رأس اونها میرزا ابوالحسن خان ایلچی و محمد حسین صدر اصفهانی و آصف الدوله بود که حالا خیانت این آصف الدوله رو حالا در جریان سقوط تبریز هم بهتون میگیم، هم در جریان سقوط گنجه. این علیاکبر خان آصف الدوله صدر اعظم فتحعلی شاه بود در اون سالهای سرنوشت ساز جنگ دوم ایران با روس که اصلا از آدمهای بریتانیا بود این طرف. ولی خب کسانی که واقعا این دوران سیاه رو گفت رقم زدن به صورت ویژه 3 نفر هستن. 3 نفر که یکیشون در رأسشون حاجی میرزا ابراهیم خان کلانتر هستش. بعدش خب در جنگ دوم ایران روس حاجی ابراهیم خان وجود نداشت، کشته شده بود و 2 دامادش بازیگر ماجراها بودن. یکیش میرزا ابوالحسن خان ایلچی بود که بهتون گفتیم رابطه‌شو با انگلستان و عضویتش در فراماسونری و خب این وزیر خارجه بود و جالبه که هم در عهدنامه گلستان هم ترکمنچای امضای این آدم هستش و در وادار کردن شاه به امضای این قضیه. و دومی محمد حسین صدر اصفهانی که این ابوالحسن خان ایلچی هم باجناق بودن، هر دو هم داماد همون میرزا ابراهیم خان کلانتر بودن و بلایی که صدر اصفهانی بر سر مردم ایران میاره خیلی وحشتناکتر از در واقع ابوالحسن خان ایلچیه که حالا در توضیح میگم که صدر اصفهانی با مردم ایران چه میکنه که هنوزم من و شما داریم از اون رنج میبریم. بر روی حالا ما حدوداً 13-14 سال فاصله گرفتیم از ماجرای جنگ اول و عهدنامه گلستان. یک شورشی راه میفته در واقع بر ضد تزار روس، اونم داستانش چه شورش. بهتون در مورد جنگ‌های روسیه و ناپلئون بهتون گفتم چه اتفاقاتی افتاد. وقتی که سربازان روس پیش رفتن تا دل اروپای مرکزی جلو رفتن، یعنی رفتن تا آلمان رفتن و زندگی مردم اروپا رو دیدن در غرب،
یهو گفتن که اینا چه زندگی خوبی دارن، ما چقدر عقب موندیم، ما رو چقدر عقب نگه داشتن. اینا با کلی حرف و حدیث برگشتن به روسیه. بعد یه پچ و حرف بالا گرفت و در واقع یک گروه بزرگ معترض شکل گرفت و اینا چون یک شورش بزرگی شد، چون معروف شد به دکابریستا. دکابر در واقع هم دسامبر، روسا به دسامبر میگن دکابر. این شورش دکابریستا که بر علیه در واقع سیستم اشرافی روسیه بود سرکوب شد، هرچند که این خودش آغاز و پایه شد برای در واقع انقلاب 1905 و بعد هم انقلاب در واقع 1917 اکتبر، که حرف اینا هم این بود که آقا ما خیلی عقب موندیم، ما یک ملت عقب مانده ایم و این سیستم در واقع اشرافیت و فئودالگری که الان تو روسیه ازش اجازه نمیده کشور رشد کنه. و به هر حال اخبار شورش هم به فتحعلی شاه میرسید، ولی خب این چون میگم یه سازمان امنیتی نداشت، چند تا در واقع آنالیزور و تحلیلگر نداشت که این واقعیات رو بهش انتقال بدن، صرف این که شنید که در روسیه شورش شده بر علیه تزار، پیش خودش گفت الان وقتشه که ما بریم و اون سرزمین های از دست رفته قفقاز رو پس بگیریم. در واقع این یک عامل که در واقع فتحعلی شاه رو قلقلک داد که بیاد وارد این قضیه بشه، همین ماجرا شورش در روسیه بود. قضیه بعدی همونطور که گفتم فشار آخوندا بود که در رأسشون یکی همین سید مجاهد اصفهانی بود، دیگری کاشف الغطا بود که کاشف الغطا رو همین الان هم در حوزه‌های علمی ایران خیلی به قولم حلوا میکنن، جزء فقها و علمای بزرگ میشمارنش. و سومی این میرزا فتاح مجتهد تبریزی بود که یکی از پلشترین و خائنترین ملایان دوران قاجار هستش. ببینید این چه بلای سر ایران میاره همین آدم. و خود میرزا مجتهد خیلی مردم تبریز رو، مردم آذربایجان رو تحریک میکرد که بله باید بریم به جهاد بر علیه روس‌ها. و جالبه الله یارخان آصف الدوله نشسته بود تو گوشه عباس میرزا میخوند که آقا باید بریم در واقع پس بگیریم، گنجه رو پس بگیریم، باکو رو پس بگیریم. هی تو گوشش میخوند که جنگ رو برای اهلی روسیه شروع کنیم. همین الله یارخان آصف الدوله انگلوفیل که آدم بریتانیا بود. برای تو این اثنا ژنرال یرملوف در واقع جنایات عجیب غریبی تو قفقاز انجام میده، حتی از قتل و کشتار گرفته تا مصادره اموال و حتی زنان چچن و زنان چرکس. اینا چچن و چرکس در واقع دو قومی هستن که تو قفقاز شمالی زندگی میکنن. چچن ها مسلمانن، چرکس هم تعداد زیادشون مسلمانن. این حتی معروف شد که این زنان اینا رو اسیر میکنه، چون زنان خیلی زیبایی دارن، به 1 روبل اینا رو میفروشه اینا رو. که این داستانا به ایران میرسید، مردم به شدت خشمگین میشن و تحریک میشن که این سید مجاهد حتی بلند میشه، یک تشکیلات شکل میگیره که میگن آقا علما جهاد صادر میکنن، اعلان جهاد میکنن و مجمع هم تشکیل میدن به اسم مجمع علما که اینا به صورت جمعی فتوا رو صادر میکنن. و این سید مجاهد همونطوری گفتم برنامه قبلی فتحعلی شاه رو تهدید میکنه، میگه اگر شما نیستی ما مسلمین خودشون حرکت میکنن به سمت مرزها. فتحعلی شاه میگه چاره نیست، همراهی میکنه، حتی 300,000 تومان هم پول به این ملایا میده که در واقع کمک مالی باشه برای شروع جنگ. به هر حال محرم سال 1205 خورشیدی هستش، مرداد 205. فضای بسیار خوبی طبق معمول برای آخوندها. به قول خمینی این محرم صفر است که اسلام رو زنده نگه داشت. باید درست‌تر و کاملش اینه که این محرم صفر است که آخوند رو زنده نگه داشته است. به هر حال تو این
دوره محرم صفر یک دوره طلایی است برای ملایان یا همین مجمع علما که در مراسم سینه زنی ذکر مصیبت مردم قفقاز رو کنن که آی چه نشستید، این کفار روس اینجوری دارن بی‌ناموسی میکنن، به نوامیس ما اینجوری دست درازی میکنن و غیر و ذالک. خب فوج سربازان میپیوندن، میرن به سمت آذربایجان، نایب السلطنه عباس میرزا رو تحت فشار میذارن که آقا جهاد. هر چقدر عباس میرزا خودش یه جوری جنگ رو شروع کنه، ولی خب آرام باشید، صبور باشید، به وقتش حمله رو ما آغاز میکنیم. خب با حرکت مردم، خب مردم قفقاز هم خبردار میشن. وقتی اینجا دارم قفقاز میگم منظورم بیشتر شهرهای مسلمان هستش، بیشتر دربند و به خصوص جایی که امروز بهش میگیم جمهوری آذربایجان، همون اران ارزم خدمتتون باکو، گنجه، شوشا، مردم شورش میکنن. به ویژه گنجه شورش خیلی بزرگی با توجه به جنایاتی هم که روس‌ها اونجا کرده بودن و این شورش کمک میکنه تا عباس میرزا در 2-3 هفته تمام شهرهایی که اینا گرفته بودن تو اون 10 ساله همه رو باز پس بگیره. یک پیروزی خیلی بزرگ. تا اینکه ژنرال پاسکیویچ در واقع جایگزین میشه با ژنرال یرملوف و میاد به عنوان فرمانده کل سپاه روسیه در قفقاز میشه. حالا اینجا هم بد نیست بگم، از یادی هم بکنم از یک سفیر روس که به نام منشیکوف. این زمانی که تزار جدید میاد، تزار نیکولای اول که میاد، این برای که خبر بده به فتحعلی شاه، هنوز جنگ شروع نشده، ولی یکی از عوامل خشم عمومی رفتارهای این سفیر بود. به شدت با بی احترامی با ایرانی برخورد میکرد، به شدت تحقیرآمیز حتی به خود شاه برخورد میکرد. این روند رو حتی گریبایدوف هم داشت. برای گریبایدوف در واقع این قضیه به قیمت جونش تموم شد، این بی احترامی کردنش به مردم ایران و شخص شاه، و این یکی هم در واقع باشه تحریک عمومی. یعنی این آخوندا میشستن همه جا میگفتن آقا این سفیرش نام اومده داره در واقع به شاه رو هم جای آدم حساب نمیکنه و مردم به شدت عصبانی میشدن. این متأسفانه در رفتار روسا بود، هنوزم هست. اگه دقت کرده باشین روسا خیلی توی دیپلماسی با ایرانیا با بی احترامی رفتار میکنن. شما میبینید از ایران رو به اصطلاح به عنوان همپیمان الان این آخونده خودشون میدونن، در واقع روسیه رو میره میشینه پیش عربا، خلیج فارس میگه خلیج عربی، نمیدونم از اون طرف بحث جزایر میشه، روسیه میاد از اونا حمایت میکنه. تو تمام قطعنامه‌های سازمان ملل که تصویب شده در مورد قضیه اتمی، روسیه حتی چیزم نکرده، چی میگن، وتو که سهل است، ممتنع هم نبوده، با اون یکی رأی صادر کرده. این رفتار روسا همیشه با ایرانی همین صورت بوده. به هر حال این یکی از دلایل انفجار خشم عمومی هم همین قضیه بود، رفتار اهانت‌آمیز روسا، چه سفیرشون با مردم تهران و دربار، چه رفتار ژنرال یرمولوف با مردم قفقاز. به هر حال در 9 مهر 1205 در نزدیکی گنجه ژنرال پاسکیویچ با 15,000 نفر روبرو میشه با سپاه 35,000 نفری عباس میرزا. متاسفانه به دو علت مهم ایران شکست میخوره. یکیش اختلاف و دعوای این شاهزاده قاجار که هر کدوم فرمانده یه هنگی بودن. حتی عباس میرزا به پسراش میگن، به پسر خودش میگه که آقا شما از اون منطقه دور بشید که دعوا بخوابه. بعد اینا اصلا خیلی با ناشیگری سوار اسباشون میشن، میذارن میرن. این لشکریان فکر میکنن که اینا فرار کردن، نمیدونن داستان چی بوده. خود لشکر هم پراکنده میشه، میذارن فرار میکنن، میگن فرمانده رفت ما هم بریم. بعد یه علت دیگهش خیانت همین آقای اللهیارخان آصف الدوله است. این هم لشکر رو ور میداره میره مثلا نزدیک 200-300 کیلومتری گنجه که این باعث میشه لشکر باقی مونده به راحتی شکست بخوره
و به اصطلاح سپاه تا ارس عقب نشینی میکنه. حتی از همه فاجعه بارتر یک سری از همین فرماندهایی که در واقع ایلات مثل حسن خان سار اصلان، مصطفی خان شیروانی و محمد حسین خان شکی که همهشون مال همون منطقه بودن، شروع میکنن به غارت روستاهای اطراف. خب این یه ریشش در این بوده که لشکر ایران تدارکات مناسبی نداشته، یعنی به خاطر خالی بودن خزانه و فقیر بودن کشور اون پولی که باید برسه به لشکر نمیرسیده، اینا در مضیقه بودن و متاسفانه شروع میکردن به همین غارت روستاها. خب عباس میرزا واسه که این اوضاع جمع جور کنه 3000 نفر رو میذاره داخل ایروان که ایروان محافظت کنن، خودش هم در تا زمستون میمونه در کنار رود ارس که از اون منطقه محافظت کنه. یک آقای رو به اسم سیف الملوک میرزا، این حاکم قرچه‌داغ بوده، که میگه کار شما محافظت از معابر ورودی ارسه، مثل اون جایی که پل بوده شما از باید محافظت کنید. به همین سادگی. آقا ول میکنه پست نگهبانیشو، لشکری که باید اونجا میذاشه ور میداره میره با اون قرچه‌داغ خودش. به هر حال دوباره عباس میرزا حمله میکنه اینا رو عقب در واقع روسا یه بازی شکست سنگین میخورن، اسلحه و توپخونه آذوقه‌شون به دست سپاه ایران میفته. حتی پاسکیویچ یک ژنرالی رو به اسم گودویچ رو میفرسته ایروان و این از سار اصلان شکست میخوره. تو این اثنا درباریان، یا بهتر بگیم همین تیم نفوذی انگلیس، شاه رو بر علیه ولیعهد تحریک میکنه. آره خبر نداره این خودش با روسا زد و بند کرده، حتی برنامهش اینه که چیزه، چون عباس میرزا نامه مینوشت میگه آقا مثلا پول بفرستید، لشکر تدارکات مشکل داریم، این از تو پول و اسلحه میخواد که در واقع دست تو رو خالی کنه، خودش برگرده از آذربایجان و تو رو ورده خودش شاه بشه. ببین چه خبره. آخر سر خود فتحعلی شاه استرس و دلهور و نگرانی اینو بر میداره، خودش بلند میشه میاد، زحمت میکشه، بالاخره تکون میخوره از حرمسراش. واقعا اراده قوی داشت، از 170-80 زخم جدا شده اومده، خیلی کار حرکت بزرگه. میاد تا خوی، بعد عباس میرزا هم سری میره پیشش، یا آقا جریان چیه فلان بهمان. اینم میبینه واقعا با بنده خدا داره میجنگه، اونم چه جنگی میبینیم دیگه، چه وضعیه، آشفتگی سپاه، پراکندگی، سپاهی گوششون دارن روستا رو غارت میکنن، یکی سر پست رو ترک میکنه. به هر حال بعد از یه مدتی خب پاسکیویچ خودش میاد، قلعه عباس آباد و ایروان رو تصرف میکنه. در سال 1242 میاد به سرعت، از دیگه معطلش نمیکنه، از ارس میگذرن میاد سمت مرند. توی مرندم یک حاکمی داشت به اسم نظرعلی یکانلو، حالا ما ترکی میگیم یکانله. این خیانت میکنه، یه طایفه ترکی بودن به اسم یکانله تو مرند زندگی میکنن، اینا به هم فتحعلی شاه خیانت میکنن، با روسا با هم میسازن. این کمک میکنه تا اینا بیان به سمت تبریز. به سمت تبریز پاسکیویچ میاد و تبریز در اول مهر 1206 به راحتی هرچه تمامتر فتح میشه، اشغال میشه. این خیلی فاجعه بار. علتش چیه؟ علت اولش خود همان الله یارخان آصف الدوله است. عباس میرزا خب با اینکه دیدین آدم همچین آدم علیه السلامی نیست، چون خب صدر اعظم هم بود دیگه، اینو میذاره که آقا شما تو تبریز داشته باش، پایتخت دوم بود تبریز دیگه، اونجا شما داشته باش. و ایشون در واقع یه جورایی سهل انگاری میکنه تعمدی تا تبریز سقوط کنه. ولی علت اصلی سقوط تبریز علت دیگه ای داشت. یک آخونده به اسم میرزا فتاح مجتهد تبریزی. این کیه؟ این همون کسی است که قبل از شروع جنگ جانانه
میگفت آقا باید بریم مسلمین رو در قفقاز نجات بدیم. یعنی مشخصه همه اینها تله بود، یک تله بود برای ایران. حتی قبل از اینکه جنگ رو ایران شروع کنه، در واقع روسیه قبلش شروع کرده بود. روسیه شروع میکنه مثلا قبل از اینکه جنگ، تجاوز اصلی رو روسیه شروع میکنه، میاد مثلا یه منطقه مثل میرک رو نزدیک ایروان میگیره. یعنی روسیه عمدن با هم آزار دادن اون مردم، با تجاوزی که به نوامیس مردم اون منطقه میکرد، با تحقیرهایی که انجام میداد، با تجاوزات کوچیکی که حالا انجام، این شهر رو میگرفت، اون روستا کوچیک میگرفت، عمدن میخواست ایران رو به سمت جنگ با خودش بکشه. و جالبه که توی زمان مذاکرات انگلیس ها میگن نه، حق با این روساست، شما تجاوز کردید، شما جنگ رو شروع کردید، چرا عهدنامه گلستان رو شما شکستید؟ یعنی حق رو میدادن به روسا، همین انگلیس ها. و میبینیم عوامل خودشون در این ماجرا که همین یکیش همین آصف الدوله است، چه خنجرهایی در از پشت به ایران و ایرانیان میزنه. به هر حال بریم سراغی که صحبت کنیم با این آقای میرزا فتاح مشهد تبریزی. یکی داستانی است پر از آب چشم. ایشون میاد تحریک میکنه مردم رو علی عباس میرزا، شروع میکنه به چیزی در واقع خب افراد مذهبی که بودن، ایشون هم مقلدش بود، آره این اصلا این آدم خون مسلمین رو به خطر انداخته، باعث ریخته شده خون مسلمانانه، فقط به خاطر خودش، این آقا فقط به حکومت و پادشاه خودش فکر میکنه، ما اجازه ندیم خون مسلمان زمین بریزه. مردم حالا جاهل هم میفتن دنبالش، حمله میکنن به کاخ عباس میرزا و کاخ عباس میرزا رو غارت میکنن، اسلحه خونه رو غارت میکنن، اسلحه خونه که مال مملکته، انبار آذوقه لشکر ایران از بین میبرن، حتی زرادخانه که توپ میساختن اون رو هم مردم ویران میکنن با دست خودشون. حتی بعدش تاوان بسیار سنگینی هم میدن، هم در ادامه خدمتتون عرض میکنم. به هر حال میرزا فتاح پاداش خیانتشو میگیره، بهشون شهروندی روسیه اعطا میشه. حتی ژنرال پاسکیویچ نامه می‌نویسه به سن پترزبورگ و درخواست میکنه که ایشون بشن ریاست علمای قفقاز و در تفلیس ساکن میشه. یک خانم گرجی هم میگیره و دولت روسیه اونجا یک باقی میده، باغ که چه عرض کنم، یک پارک بسیار بزرگیه، 110,000 متر مربع در نزدیک رود کورا و هنوزم در تفلیس به اسم مشتهد باقی بهش میگن، مشتهد باقی معروفه. در اونجا بهش جا میدن. بعد روسا از این آدم میخواستن استفاده کنن تا مسلمانان اون منطقه رو مهار کنن. بعد دیدن که بیشترین قیام ها در واقع از طرف مسلمانان سنیه، یعنی داغستانی ها، لگزی ها، چچن ها و چرکس ها، و اینا اعتنایی به یه ملای شیعه ندارن، برای همین اون رهاش میکنن دیگه. و این آقا در سال 1841، یعنی سالها بعد از عقد قرارداد ننگین ترکمنچای، به ایران و شهر تبریز برمیگرده و یک ماجرای دیگری رو خلق میکنه که بد نیست بدونیم اینو. حتی ربطی با ماجرای ترکمنچای نداره، در تحرکات ملایان رو نشون میده. خب در سال 1849، مارس 1849، یه قصابی میخواد سر گاوی رو ببره در تبریز. این گاو فرار میکنه. یک مسجدی هست در تبریز به نام مسجد صاب الامر، اینو شاه طهماسپ درست کرده. این میره توی در واقع بقعه صاب الامر، در واقع همونجا میشینه چنباتمه میزنه، انگار مثلا بس نشسته. قصاب میره اینو میگیره، یه طناب میندازه گردنش، اینو میخواد بکشه ببره. از همون چند قطره خون از دماغش میاد، حالا بهش فشار اومده بوده چون گویا کمی چاق بوده، چه سکته میکنه، چه بلایی میکنه، همونجا میفته.
مردم میگن وای امام زمان معجزه کرد. اینجا مسجد صاحب الامر مال امام زمانه، این گاو به امام زمان پناه آورده و امام زمان اون قصابی که قصد جان این گاو رو کرده بود رو چیکار کرد؟ کشت. بلوایی به پا میشه و این میرزا فتاح مجتهد تبریزی سری جلو میفته، یک جلی میاره از بافت کشمیر میندازه روی گاو و این گاو رو در شهر میچرخونن و میگن که دیگه این مقلدینش، این مردم نادان میافتادن روی این دست و پای این گاوه، سامش رو بوس میکردن، مدفوعش رو ور میداشتن، به عنوان تبرک میبردن. حتی این موی گاو رو میکندن، موی تفلکی این گاو رو میکندن، تفلکی در عرض چند هفته اینو کچل کردن به عنوان تبرک. بعد کنسول انگلیس در تبریز خیلی سریع فرصت اصلا دست نمیده، یک چلچراغ بلورین تقدیم میکنه به آستان مبارک امام زمان در همون بقعه مسجد صاحب الامر که هنوزم فکر میکنم هستش، اونجا آویزونه. الان متفقم سیستمشو برقی کردن اون چلچراغ هست هنوزم. بعد این میرزا مجتهد اعلام میکنه آقا شهر تبریز شهر امام زمانه، دیگه از حکم حکومتی خارجه، ما نباید مالیات بدیم. یه همین چیزی ادعا میکنه. بعد خیلی جالبه، چند نقاشه ماهر میان عکس این گاو رو نقاشی میکنن و به مردمی که دسته دسته میان توی مسجد صاحب الامر برای زیارت، چون میگن امام زمان اومده اینجا چیز کرده دیگه، ظاهر شده اینجا، الان یک مکان بسیار مقدسیه، به عنوان تبرک نقاشی گاو رو بهشون هدیه میدادن تا داشته باشن بزنن به خونهشون. بعد هیچی، کورها نابیناها بیناییشون رو به دست میارن، لالها دوباره زبون در میارن، افرادی که لنگ میزدن میرن دست به این گاوه میزنن، پاشون دوباره راه میفته، میدوئن، یک بلوایی در تبریز به راه میفته. بعد نهایتا چون میگفتن دیگه این گاو امام زمانه زشته بهش یونجو چیز بدیم، کاه بدیم، بهش نقل و نبات میدادن. نتیجتا این گاو طفل معصوم میفته میمیره. بعد ملت عزاداری میگیرن، میزنن تو سرشون، تشییع جنازش میکنن، نزدیک هم بقعه خاکش میکنن با احترام. این فجایع در واقع جامعه ماست. حالا در ایران در صدا سیمای جمهوری اسلامی یک سریالی ساختن به اسم تبریز در مه. تبریز در مه، اسم کارگرش آقای محسن، فامیلش الان یادم رفته. ایشون در این سریال در مورد همین جنگ‌های ایران و روسه، به صورت مشخص در مورد جنگ‌های دوم ایران و روسه، جنگ ترکمنچای. ایشون میرزا فتاح مجتهد تبریزی رو شخصی در واقع یهودی معرفی میکنه که رفته در قالب مسلمان، در واقع اون هویت اصلی خودشو مخفی کرده و داره به اصطلاح به مسلمانان و ایران داره ضربه میزنه. ولی ببینید این چه، حالا این آقای میرزا فتاح واقعا یهودی بوده یا نبوده یا هر چی که بوده، این از عمق فاجعه کم نمیکنه. مشکل مردمی هستند که این شیادان رو باور میکنن، یعنی عمق جهالت. و متاسفانه بعد از گذشت نزدیک 200 سال، الان دقیقاً ما در سالگرد 196 سالگرد عهدنامه ترکمنچای هستیم و خیلی جالبه که دقیقاً برنامه مقارن با اون روز شده. الان میبینیم خب اسلام دیگه کسی با کار اسلام نداره دیگه، اسلام و تشیع در ایران ضعیف شده. الان به جای اسلام دکانی باز شده به نام دموکراسی و پارسال دیدیم همین میرزا فتاحای جدید رو چطوری تو اون جریان انقلاب مهسا یکی پس از دیگری همین تلویزیون های به اصطلاح فارسی زبان، حالا چه در اروپا چه در آمریکا، علم کردن به عنوان رهبر و غیره، زالک یک شبه کسی که اصلا مردم نمیشناختن اینا رو علم کردن، حالا چه از نوع نرینش چه از نوع
مؤنثش درست کردن و دیدیم که نهایتاً به چه سمت سوی رفت انقلاب مهسا. این متاسفانه یک سری از مردمان تاریخ عبرت نمیگیرن و همچنان دنبال این میرزا فتاحای مشهد هستن. بعد رو این هم از داستان به اصطلاح این ملایان و نهایتاً تبریز سقوط میکنه و عباس میرزا میره به در واقع ارومیه. حالا من یه متنی از کتاب‌های تاریخی میخوام براتون اینجا بخونم در مورد ماجرای سقوط تبریز. بد نیستش که بینندگان عزیزمون آشنا بشن با این مسئله. با منبعش هم براتون ذکر میکنم. حاج میرزا حسن حسینی فسایی در فارسنامه ناصری می نویسد چون جناب آقا سید محمد، همون منظور سید محمد مجاهده، اون اولین آخوندی که در واقع این علم رو بلند میکنه، و سایر مرشدین پیشتر وارد تبریز شده بودند، عوام الناس تبریز به جهات مختلف به ایشان بداندامی می نمودند و یکی از جهات آن که سیدی جلیل القدر از خطبای تبریز در جنگ گنجه کشته شده بود و جماعت دیگر از مجاهدین در آنجا از جان گذشته بودند و چون عوام تبریز جناب آقای سید محمد مجتهد را مباشر جنگ و شکست عهد مصالحه با روسیه می‌دانستند، در خیال آزار او بودند. آقا سید محمد مجتهد به عزم عتبات عالیت حرکت فرمود و در بین راه ها شد به مرض باشه، ولی با ز چیز نوشته، با ز رزه نوشته، بله، مبتلا گشته وفات نمود. به روضه رضوان خرامید. البته یک روایت دیگه است که میگن نه، ایشون رفتن تشریف بردن به سن پیترزبورگ. بعد حالا اون کتابی هم که من براتون معرفی میکنم که دقیقاً میگه که اینشون به سن پیترزبورگ تشریف بردن و در این زمان است که حاجی میرزا یوسف مرشد تبریز میشود. ببخشید، حاجی میرزا یوسف مرشد تبریز میمیرد. پسرش میرفتح، یعنی میرفتح پسر یوسف مرشده، پیش نماز تبریز مردم را به حمایت از روسیه ترغیب میکند. اگرچه حاج علی اصغر خواجه سرا مبلغ 20,000 تومان به میرفتح میپردازد تا او را راضی گرداند. میرفتح با ژنرال آرستوف فرمانده روس طرح دوستی ریخته و به او خبر میدهد که تبریز خالی از سکنه و نیروهای دفاعی است و به همراه جمعی از مردم تبریز به استقبال نیروهای روسیه میرود. در این هنگام در شهر شورش افتاده و نیروهای روسیه با مردم تبریز وارد شهر میشوند. یعنی طرفدارای به اصطلاح این میرزا مرشد شورش میکنن، دروازه رو باز میکنن به سمت به اصطلاح روس‌ها و اینجا علنا میگه که این آقای میرزا مرشد میرزا فتاح 20,000 تومان در واقع پول واسش رسوندن، رشوه گرفته از روس‌ها. آصف الدوله دستگیر میشود، همون صدراعظم خائن، و میرفتح به جهت به دست آوردن دل مسلمانان از طرف ژنرال آرستوف حاکم شهر می شود. میرفتح برای سلامتی تزار روس خطبه نماز می خواند و از فقیهان تبریز تنها میرزا احمد مجتهد از همکاری با روسیه سرباز می زند، بقیه میرن در واقع زیر علم روسیه. در این بین ژنرال پاسکیویچ فرمانده ارتش روسیه در قفقاز از عرس گذشته و وارد شهر تبریز می شود و به دلیل سقوط تبریز در ارتش ایران تفرقه و پراکنده می شود. مردم تبریز حال اینجاش جالبه، اما به تدریج شروع به مقاومت کرده و سربازان روسیه به دست مردم تبریز کشته می شوند و در دیدار مابین ولیعهد ایران و پاسکیویچ، این یعنی برمیگرده به مسئله مذاکرات چیزاست، مذاکرات بین برای عهدنامه ترکمنچایه در دهخارقان امروز آذرشهر در نزدیکی مراغه، فرمانده ارتش روسیه درخواست 20 کرور سکه طلا جهت تخلیه آذربایجان میکند. یعنی آذربایجان به اینجا به صورت مشخص نشون میده وقتی میگیم آذربایجان یعنی سرزمین‌های جنوبی ارس، که در نهایت با میانجیگری سر جان مکدونالد سفیر انگلیس 8 کرور سکه طلا به فرمانده روس پرداخت می شود.
خب همه چی خیلی مشخصه. حالا این دو دستگی که بین مردم شهر وجود داشته، ما اینو در انقلاب مشروطه هم داشتیم. ما میبینیم مثلا، حالا به انقلاب مشروطه هم میرسیم، که در محله دعوتچی به سرپرستی آخوندی به نام میر هاشم، در واقع اینا با نیروهای ستارخان می جنگیدن، ولی تو اون جنگ نیروهای وطن پرست پیروز شدن. تو جریان انقلاب یا شورش 57 درست‌تر بگیم، بازی دستگی در تبریز وجود داشت، ولی متاسفانه در واقع نیروهای طرفدار خمینی و سازمان مجاهدین خلق و فدای خلق سنبشون پرزورتر بود. و جالبه در تبریز هر وقت نیروهای بی‌وطن، وطن فروش غالب شدند، تبریز در واقع غرامت‌های بسیار وحشتناکی داد، تاوان خیلی بدی داد. یکیش همین اشغال تبریزه که حالا در ادامه میگم چه بلای سر مردم میاد. یکی توی همین انقلاب 57 هستش که توی انقلاب، خب حالا اونم میرسیم، که بعد از شکلی جمهوری اسلامی و اون حرکتی که در تبریز 29 بهمن شد و به عنوان 40م قم، مردم تبریز متأسفانه چه تاوان وحشتناکی دادن و یکی از دوران بسیار سیاه رو در دهه 60 تحمل کردن. حالا به اونجا میرسیم، اون نقطه تاریخ. ولی خب از این سو زمانی که در دو نقطه تاریخ میگیم تبریزی حماسه خلق کردن، یکی همین انقلاب مشروطیت بود و دیگری ماجرای پیشه‌وری بود که قبل از اینکه در واقع ارتش ایران به تبریز نزدیک بشه، یعنی هنوز به تبریز نرسیده، مردم قیام میکنن و افراد پیشه‌وری رو از بین میبرن. خب در هر دو دیدیم که تبریز در واقع به چه جای خوبی میرسه. مثلا خب تبریز پیش از سال 57 شاید خیلی ندونن دومین شهر صنعتی ایران بود، بعد از تهران بزرگترین و صنعتی ترین شهر تهران بود و شهری بسیار مرفه بود. بعد رو امیدوارم که در آینده باز وطن خواهان و وطن پرستان تبریز باشن که برای این بی‌وطنان پانترک پیروز بشن. خب یه داستان دیگر هم از طرف رضا قلی خان هدایت بگم در کتاب روضة الصفا. فتاح ولد جناب علامة العلماء حاجی میرزا یوسف تبریزی که بعد از فوت پدر بزرگوار به حکم وراثت امام و پیشوای اهل تبریز بود و ساغر خاطرش از باده غرور و جوانی لبریز در حفظ شهر و شهریان اطاعت ژنرال روسیه را اولا و انسب و به صرفه وقت اقرب دانسته، تن به متابعت آصف الدوله در نداد و از تسلیم و تمکین روسیه سخن راند و عموم اهالی شهر را با خود مطابق و موافق اوضاع تبریز آنچنان به تحریک میرفتاح مشیر تبریزی علیه قاجارها به آشوب کشیده شد که حتی نوکران عباس میرزا صلاح را در این دیدند که مادر فتحعلی شاه و خانواده عباس میرزا را از ترس آنکه مجتهد تبریزی آنان را تحویل ارتش روس دهد از شهر خارج کنند. خب و این هم یه قسمت بعدی دوباره از کتاب به نام تاریخ نو. اما با همه پیشبینی ها مردم تحریک شده به دستور میرفتاح مجتهد در تعاقب اهالی حرم قصد تطاول و چپاول کردند، اما موفق نشدند گزندی به آنها برسانند. یعنی تلاش کردن خانواده در واقع فتحعلی شاه و عباس میرزا رو بگیرن تحویل روسا بدن، اما موفق نشدن. در این هنگامه آقا میرفتاح مجتهد تبریزی مذکور با کل اهالی شهر به دروازه گجیل آمده. دروازه گجیل از دروازه قدیمی تبریزه، یه محلی است به اسم گجیل که اصلا دروازه رو هنوزم که هنوز تبریز اون منطقه رو میگن گجیل قاپسه. بعد به دروازه گجیل آمده، حکم به گشادن دروازه کرده، دروازه را فرو شکستند و توپچی را از بام دروازه تبریز افکندن. یعنی بنده خدا سرباز ایرانی که واسطه بود اونجا، اونو میگن از بالای برج میندازنش پایین و علم خود رأی برافراشته به استقبال آرستوف ژنرال روس تقدیم ورزیدند. تفنگچیان حصار شهر
با دیدن این وضع دست از محارست یعنی نگهبانی برداشتند و هر یک به گوشه فرار کردند. خبر سقوط مرند و از همه مهمتر شهر تبریز به ویژه با فتوای مشهد تبریز به گوش سربازان عباس میرزا رسید و سبب برهم ریختگی سپاه ایران شد و عده زیادی از سربازان اسلام فرار را بر دفاع از اسلام علیه کفر ترجیح دادند. این داستان تلخ در واقع کشور ماست. خب به هر حال دوباره سفیر انگلیس طبق معمول همون عهدنامه قبلی باز میانجیگری میشه در قریه ترکمنچای. ترکمنچای شما وقتی که از تهران میرید به سمت تبریز میبینید نزدیک میانیک روستایی است. یه قراردادی بسته میشه در 21 فوریه 1828. امروز هم اگه اشتباه نکنم 21 فوریه است، درسته؟ و عجیبه همزمان شده. و در 21 فوریه 1828 در سال 1206 بهمن 1206 قراردادی بسته میشه. البته درخواست آتش بس از سوی عباس میرزاست. یک فرد رو به نام فتحعلی خان رشتی میفرسته به سرعت به نزد پاسکیویچ و تقاضا صلح میکنه و عهدنامه ترکمنچای در 16 فصل و یک قرارداد الحاقی تجاری بسته میشه و کسانی که امضا میکنن جالب اسمشون رو بدونید: عباس میرزا، الله یار خان آصف الدوله و طبق معمول باز هم گماشته انگلیسی ها و به اصطلاح شبکه نفوذ انگلیسی ها یا همان میرزا ابوالحسن خان ایلچیه که این قرارداد رو امضا میکنه. بعد حالا جالبه بدانید که این در این قراردادی که بسته میشه حدود 160,000 کیلومتر مربع از خاک ایران دست میره. ایروان، نخجوان، تالش، کوههای آرارات. ایران حق کشتیرانی بر دریای خزر رو کلا از دست میده. ببخشید من گفتم خزر، دریای مازندران. 10 کرور غرامت میده که به پول اون زمان ایران میشه 5 میلیون تومان. بسیار پول سنگینی. و در مقابل دولت روسیه تعهد میده که از پادشاهی عباس میرزا و فرزندان او در سلسله قاجار حمایت کنه. این هم دستاورد در واقع ما هستش از این عهدنامه ننگین و شرم‌آور ترکمنچای. به هر حال ما متاسفانه تاریخ گویای تکرار میشه در سرزمین ما. یعنی ما متاسفانه همین ابوالحسن خان ایلچی یا آصف الدوله یا محمد حسین صدر اصفهانی در شورش 57 اسمشون عوض میشه، فردوست میشه، قره‌باقی میشه، ناصر مقدم، تیمسار ناصر مقدم میشه. بعد دوباره اسمای جدید پیدا میکنن، حسن روحانی میشه، خاتمی میشه و جواد ظریف میشه و بقیه حالا خیانتکاران دشمنان ایران. چه زمانی مردم از این شبکه جاسوسی بریتانیا و ایزن روسیه خلاص میشن خدا داند. این میرزا فتح مشیر تبریزی هم میشه با در واقع علی خامنه‌ای و ملایان روسوفیل در ایران مقایسه کرد اگه بخوایم قیاس کنیم. به هر حال ایران میشه گفت به دلایلی مثل جنگ اول شکست میخوره. یعنی دوباره همون نیروی کادر نظامی قوی نداشت، افسران کارآزموده نداشت. نبردها بیشتر به صورت نبردهای چریکی و ایلی شکل میگرفت. عدم هماهنگی، یعنی ما یک ستاد فرماندهی نداشتیم. مثلا توی هر جنگی یک ستادی هستش که در اون فرمانها از اونجا صادر میشه و هر اتفاقی میافتاد میبینیم لشکر عقب نشینی میکنه و به هم میریزه. و نبود سلاح‌های پیشرفته و متاسفانه نبود فرمانده کل قوای جسور و شجاع که باید به اصطلاح شخص پادشاه می بود، آقای فتحعلی شاه. حداقل اگر اون شجاعت و جسارت آقا محمد خان رو داشت ما مطمئنا اینقدر شکست‌های مفتضحانه نمی‌خوردیم.
خب ما همین کمی قبلترش خب نادرشاه بر ایران حکومت میکرد و دیدیم که چقدر نادرشاه با جسارت، خب اون زمان خب سلاح ایران نسبت به سلاح روس خب عقب‌تر بود، ولی دیدیم نادرشاه با اون روحیه ملی‌گراییش و اون رشادتی که داشت و اون کاریزمایی که داشت بین ایرانیان چند بار همین روس‌ها رو وادار به عقب نشینی و شکست میکنه. به هر حال این جنگ تمام میشه با این اوضاع و روسیه شخص گریبایدوف رو میفرسته هم برای در واقع نوشتن معاهده و هم نوشتن قرارداد و بعد هم به عنوان وزیر مختار که بندهای قرارداد رو ایشون عملی بکنه. فقط چقدر وقت داریم افشین عزیز؟ خب پس با این حساب پس ماجرای گریبایدوف که بسیار هم حالا تأمل برانگیز هستش میذاریم بس واسه قسمت بعد. اگر پرسشی هست من در خدمت شما هستم. بله خواستم فقط بگم که واقعا این اتفاقات در پندآموز هست و دلیل اینکه باز داره یعنی تکرار شد ناآگاهی عمومی هست و الان خوشبختانه یعنی امیدواری که ما داریم اینه که مردم ایران دارن آگاهتر میشن. کلک هایی که قبلا میزدن به مردم و یه جوری مردم ایران رو یعنی با لباس دوست میومدن جلو و به خنجر میزدن پشت مردم، دیگه امروز مردم ایران خیلی زودتر تشخیص میدن. یعنی اینکه مثلا فرض کنید اگه یه زمانی مسعود بهنود میومد میشست توی تلویزیون BBC و مردم واقعا به چشم یک آدم دلسوز و یک خبرنگار بهش نگاه میکردن و 10 سال طول کشید تا مردم متوجه بشن که ایشون همچون اون آدم نیست و یک خائن هست به ایران. الان در مدت کوتاهی ظرف 1-2 سال این آدم ها با چهره خودشون برای مردم روشن میشه و مردم متوجه میشن، چون سرعت نقل و انتقال اطلاعات خیلی بالا رفته و مردم آگاهتر شدن. به نظر من آگاهی عمومی خیلی رفته بالاتر. به هر حال حالا این جای امیدواری داره و در ضمن می‌خواستم ببینم که این حاج ابراهیم خانی کلانتر چه اتفاقی براش افتاد که دیگه در عهدنامه بعدی نبود. حاج ابراهیم خانی کلانتر خب بعد از قضیه ترکمنچای بخشید گلستان فتلیشو به شدت به این بدبین میشه و به درستی هم بدبین میشه. از اون طرف هم خب آقا محمد خان گفته بود که در واقع این آدم قابل اعتماد نیستش و نذارش و به طرز فجیع این رو در واقع به قتل میرسونه فتحعلی شاه و گفته میشه که حالا در واقع یک حوضچه‌ای درست کردن، یک ظرف آب گرمی درست کردن و این رو در واقع فرو کردن از بالا، یعنی با طناب بستنش و انداختنش داخل آب جوش ولی جالبه که حتی خانواده‌اش هم گویا کشتن، ولی جالبه که دامادهاش همچنان در دستگاه حکومتی حضور داشتند، هم میرزا ابوالحسن خان ایلچی که دامادش بود و هم این آقای صدر اصفهانی که من در برنامه بعدی در مورد صدر اصفهانی حتما گزارشی به خوبی و همینان عزیز ارائه میدم که ببینید که چه بلایی بر سر ما آوردین صدر اصفهانی که هنوز ما داریم تاوان میدیم در واقع. یعنی وقتی داستان رو بشنوید متوجه میشید که اصلا ترکمنچای و گلستان چیزی درباره این اقدامی که این آدم انجام داد چیزی نبوده. به هر حال سپاسگزارم. فقط من برای اینکه این گزارش من کامل‌تر بشه یک اسمی به خاطرم اومد، من در میانه برنامه فراموشم شده بود. کارگردان تبریز در مه آقای محسن ورزی هستش. این اسم من فراموش گفتم که کامل باشه این گزارش. سپاسگزارم از شما. سپاسگزار از شما و تا دیداری بعد. تا دیداری بعد. بدرود.